بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. مسلمانان گرامی، اگر دو طایفه مسلمان به یکدیگر جنگ بکند، هر دو طایفه در آتش جهنم می باشند. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند: اذا التقى المسلمان بسیفیهما فالقاتل والمقتول فی النار. پیامبر میگویند دو مسلمان به یکدیگر سلاح بکشند، دو طایفه به یکدیگر سلاح بکشند، کشته شده و کشنده هر دو در آتش می باشند. سپس گفتند: ای رسول خدا، هذا القاتل فما بال المقتول. این شخصی کشته شده را شخصی که میکشد او معلوم است که گناهگار شده است. این مقتول کشته شده برای چی در آتش است؟ سپس پیامبر گفتند: انه کان حریصا علی قتل صاحبی. او نیز میخواست که شخصی کشته شده میخواست که این شخص قاتل را به قتل برساند. بنابر همین باید مسلمان از کشتن یکدیگر دست بردارند. گناهی بزرگ است. نباید مسلمان دیگری را به قتل برساند یا سلاح بردارد، بلکه دشمن ما یهود و نصرانی می باشد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. أينما كنا